سلام، خوش اومدین به مونیال لایف. دوباره یه روز دیگه، امیدوارم خوب باشین، سلامت باشین، همه چی ردیف باشه. امروز میخوام یه سری بشکن یادتون بدم. احتمالا خوب همتون بشکن بلدین. اولیش رو چون معروف هستم اینکه به سادگی یه بشکن زدن، ولی امروز میخوایم هی ادامهش بدیم و بعدنم شاید اگه وقت داشتیم هنوز یه چند تا مثل کارهای تریک با دستامون، کارهای تمرکزی و چیزهای تصویری با مزه با دستامون ببینیم چی کارها میتونیم بکنیم. این بشکنی که خب بشکنی که همه بلدن، ولی اینو ما میتونیم با انگشتای دیگه هم بزنیم. این دستم، دست چپ هم خیلی خوبه، ولی با این چه کمکی بهمون میکنه؟ میتونیم وقتی پشت سر هم بزنیم میتونیم ریتمای تندتر داشته باشیم. ببینیم، شاید رو سه تاش هم بتونیم. به اون خوبی نمیشه، شاید تمرین کنیم بشه. ولی خب الان من نمیتونم. یه چیز دیگه، اینو حتما خب دوستای فارسی زبون بلدن، بشکنه اصلا فکر کنم ایرانی باشه. خیلی از دوستانمون تو ترکیه هم البته دیدم که بلدن این بشکن رو، ولی خب من به اسم بشکن ایرانی میشستم. این شکلیه و خب خیلی بامزه است چون میتونه خیلی بلند بشه صداش. الان همسایه فکر میکنم کم کم سر و کلش پیدا شه، ولی اینو میتونم یادتون بدم. البته من دیدم جورای مختلف میزنن، یه سری از دوستان با دست چپ میتونم بزنن با اینکه اونام مثل من دست راستن، ولی من میبینی که دست این ورم خیلی خوب صدا نمیده، ولی این ور راحت تره. حالا خیلی ازم پرسیدن که این چجوریه، چی شد یهو، و جوری که من یادشون میدم اینه که اول اینطوری دستامون رو سه تا انگشت رو جدا میکنیم با هم و اینا رو جدا میکنیم. خود من از دست چپم استفاده میکنم واسه زدن بشکن و با این دستم در واقع اهرامو ایجاد میکنم که تریگر کنه به اصطلاح. این سه تا انگشت رو، نوک این بالایی رو میذارم روی اینجا، یعنی روی بند انگشت پایینی انگشت وسطم، اینو میذارم اینجا، یعنی آره این دوتا رو میذارم به هم، و شستمو که حالا اینجاست میذارم پشت این. چی شد؟ اینو میذاریم اینجا، اینو میذاریم این پشت. این آماده است انگار خودش الان، میبینین؟ این شستمو خیلی کار خاصی نداره، ولی حالا از این انگشت استفاده میکنم، از این نقطه پایین اینجا یه فشاری ایجاد میکنم. خیلی هم نمیخواد زور بزنیم، خیلی وقت هم سن آدم ها زور بزنیم اون دستشون هم درد میگیره، ولی احتیاجی نیست، خیلی نرم و آسون. فقط این یه فشاری ایجاد میکنه، این وقتی ول میشه میخوره اینجا. اینی که چه صدایی بده و چقدر صداش بلند باشه به این مربوطه که کجا اینجا بزنیم، یعنی این نقطه‌ای که این وسط هست یه اون در واقع سویت سپات هست برسیم که این صدای بلند رو بده. من اینم میذارم اینجا که چیز نباشه. میبینی؟ الان خیلی آروم دارم میزنم، فقط اینکه کجا میزنم میبینی، حتی جاشو که عوض میکنم اون تمبر صدا به اصطلاح یا اون
چیزش عوض میشه، یعنی تک تک توک توک تک تک تک. اینو اگه صدا نمیده مثلا، اینه یه طور بدیه صدا نمیده، اینجوری مثلا درد میگیره، اینا جای اشتباه داره میزنی، یه جای این وسط توی این فضای خالی در واقع. اگه اینو چجوری بگیرم ببینیم، شاید اینطوری این اینجا میخوره و کم کم میبینید که بدون زور زدن اصلا صداهای خیلی بلند میتونید اینو حتی با بقیه اگه میتونید ادامه بدید، یعنی این همین کار رو اینجا میتونید بکنید، یه ذره صداش فرق میکنه. خب یه دیگه نمیشه با این دستم امتحان کنین این، ولی من خودم برا من نیست، ولی میگم دیدم توی دوستانی که اونا برعکسن با این دست راحت تر میزنن. یه طور دیگه هم دیدم ولی من خودم بلد نیستم که اینو اصلا این پشت نمیذارن و اینطوری میزنن، اونم من بلد نیستم، شبیه اینه تقریبا، ولی یه ذره دیدم یه کار دیگه هم میکنن. اینو اینو اینجا میگه مثلا، من خودم این پشت راحت تر، ولی اینم میشه و اون بلندی نمیشه. خب مگه نمیدونم یه کار دیگه. خب یه خستگی در کنیم انگشتامونو، این کار رو یه خستگی طوری کششی بشکنهای دیگه بشکن رو من فهمیدم که همه جا هر جوری میشه زد در واقع، یعنی نسبت به همون که این کجا بخوره، یا این هم دقیقا همینطور، اینی که میزنین به این فضایی که اینجا میخوره باعث میشه که اون صدا رو بده، درسته؟ مثلا یه ذره این ور اون ورش صدا تپ تپ میده و فایده نداره، ولی مثلا میفهمیدم اینو هر جایی که در واقع این فضا رو بشه ایجاد کرد، این صدا رو میشه درست کرد. یک مدلی من خودم چند وقت پیش پیدا کردم که کف دستم رو یک کمی اینطوری اینجوری میکنم و این تیکه این وسط رو با شستم اینو میکنم اهرام، فشار درست میکنم با شستم میزنم به اینجا، اینو خودم یه روزی نشسته بودم و فکر کردم که چرا دارم این کارو میکنم در واقع، یعنی اون به خودم اومدم دیدم دارم این کارو میکنم، این وریش هم میشه احتمالا. یه مدل دیگه هم که دیدم اینطوریه که با این دست رو اینطوری مشت میکنم و همین بین اینا، بین انگشتا میزنن، ولی برای این کارم باز این رو اهرام میکنن که این فشار رو درست کنن. چیزی که خیلی دوست دارم اینه که با یه ذره جابجا کردن انگشت یه عالمه تمبرهای مختلف در میاد، یه صداهای به صلاح با تونای مختلف انگاری میشه صدا در آورد. با این دستم حتما میشه ولی من راحت نیستم خیلی دوست، ولی اینو همینطوری حتی جای درستش آدم میتونه اینطوری پیدا کنه.
اینم یکیش بود که یه بشکن معروفیه، خیلی ها دیدم اینطوری بشکن میزنن. یه بشکن دیگه ای که اینم باز من خودم درست کردم، یعنی ندیدم کسی دیگه بکنه، شاید باشه کسی دیگه هم بلد باشه ولی من خودم پیداش کردم. نمیدونم چقدر شدنیه واسه تو. من خیلی عادت داشتم که این، هنوز دارم البته، که این چی میگم مفاصلم رو میشکستم و میشکنم. نمیم کنم میگن کار خوبی نیست، یه سری دیگه هم میگن کار بدی هم نیست. اونو حالا بعدا من میتونم هر چیزیم شد بهتون بگم که بشکنین یا نشکنین، فعلا اون مسئله نیست. ولی یه مدتی واسه اینکه این کارو نکنم این بشکن رو درست کرده بودم که تقریبا همون حس رو به هم میده، ولی خب مفاصلم رو نمیشکستم. کاری که میکنم انگشتام میذارم لای این انگشتم و بعد اینا رو از این لا در میارم، بعد اینا میخورن به هم. رونی یا برعکس حتی، یعنی اینا رو از این ور میذارم بعد الان من مفاصلمو دارم نمیشکنم، اینا مثل بشکن میمونه، یعنی این دوتا اینا میخورن به هم اینطوری بسته میشن. یه ذره سخت و عجیب غریبه، شاید اولش موفق نشین بلا فاصله، ولی اینم یه حالتیشه. اینم یکیش، یه استراحت دیگه به دستمون بدیم چون قبل اینکه انگشتمون کنده بشن بتونیم یه بار دیگه استفادهشون کنیم. دیگه دارم فکر میکنم چه بشکنایی. بشکنا فکر میکنم همینا بودن. یه چیز دیگه هم که شبیه همیناست و من گاهی برای سرگرم کردن خودم، دیگران، کودکان و بزرگسالان شده که بکنم، خیلی های دیگه هم بلدن. میگن که یه دست صدا نداره، تو انگلیسی هم دقیقا همین اصطلاح رو دارن، one hand clap، و ظاهرا که یه دست صدا داره. یه ذره شبیه بال بال زدن مرغه، ولی خب صداش فرق داره. کاری که میکنم خب دستمو معلومه شل میکنم، منتها خب اینطوری که شل کنم خب این از موچ داره، اینطوری میشه خیلی فایده اینه. یه ذره موچمو که سفت کنم باید سعی کنم انگشتامو شل کنم، یه ذره طول میکشه فکر کنم اولش آدم بفهمه که، یعنی فرمانی که از اینجا میرسه به اینجا کجا رو، کدوم از عضله رو صفر کنه، کدوم رو شل کنه. ولی خب من موچم نمیخوام اینطوری بشه، میخوام کف دستم باشه و انگشتام یه ذره شل باشن و اینا اینطوری بخورن به هم. درسته؟ فقط کاری که میکنم اینه که اینو شلش میکنم، اینجا رو، اینجاها رو یه ذره صفتر میکنم، اینجا شل میشه. مثلا یعنی بعدش اینطوری تکون میخوره معلومه که شله. کسایی که تنبک میزنن دیدم که خیلی خوب، اصلا من از یه همچین دوستی یاد گرفتم، یه دوستی که خودش تنبک نواز بود و خیلی راحت این کارو میکرد. اینم یه دست، یک دست صدا میتونه داشته باشه، بستگی به دست و دستاندرد کارانش داره. امیدوارم کیف
کرده باشید یا کیفم نکرده باشین، کف نکرده باشین و همین. مراقب خودتون باشین تا شاید زود، شاید یه ذره دیرتر، تا ببینیم که کی قراره که چی بشه. امیدوارم خوب باشین. خداحافظ.